خب بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم که به زبان دری براتون ویدیو ثبت کنم چون بعضی گله کرده بودن. خب طوری که در روی اسکرین شما میبینین چگونه به اشکال مختلف بسم الله الرحمن الرحیم نوشته کنیم. یک موضوعی که اکثریت کسایی که کتاب یا مونوگراف نوشته میکنن خیلی براشون مهم است که در کتاب خود در مونوگراف خود به این اشکال مختلف به استایل‌های مختلف و مقبول چگونه بسم الله الرحمن الرحیم نوشته کنم. خب ما اینجا نوشته کردیم، اینمی طریقش براتون نشان میدم. خب شما یک سافتور که براتون میگم، اینجا من یک سافتور دارم، سافتورم براتون نشانی میکنم. یک سافتور دارم به نام 384 فارسی فونتس. این شما می داشته باشین، اگر دارین در سافتورهایتان همراه خود باشه اینستالش کنین. اگر نباشه شما میرین در گوگل همین نام سرچ کنین، براتون پیدایش میکنه، دانلودش کنین. بعد از او یک ستاپ خیلی ساده داره، ستاپش دبل کلیک میکنین، باز میکنین، براتون آپشن میته و بعد از اون پروسش میاد پیش. بسیار ساده است. اینو مثلا یس میگم، صفحه براتون باز میکنه. این صفحه که آمد برش نکست میگین، نکست اینستال و بعد از اون که ختم شد خلاص شد. ما قبلا اینستال کردیم دیگه ضرورت نیست که باز از سر اینستالش کنم. اینه که شما اینستال کردین، برین برنامه ورد باز کنین یا هر برنامه‌ای که شما نوشته میکنین. برین در بخش فونتا، در اینجا شما اون استایل بسم الله را پیدا میکنین. از این استایل ها یک استایل شما انتخاب میکنین. بعد از اون دیگه زبان به انگلیسی تبدیل میکنین، دیگه زبان رو نوشته میکنین. مثلا اگه من حرف ای را نوشته میکنم، حرف سی، بی، مثلا هر حرفی که من نوشته میکنم به اشکال مختلف به استایل بسیار مقبول بسم الله الرحمن الرحیم به این شکل نوشته میشه.